باشه بهش میگم. خدافظ. ممنونم. دعوتم کردن برای همایش توی ساراتوف. حتما باید برم. واقعا لازمه بری؟ ببین یه جوریه که اگه نرم زشت میشه. دوستای بابا من. خب اگه باید بری برو. خیلی طول میکشه؟ نه فکر کنم 2 روز یا نهایتاً 3 روز. دلم برای صبحونه ها تنگ میشه. چی؟ فقط برای صبحونه ها؟ البته نه فقط برای صبحونه ها. خب پس راستی یادت نره تاتیانم قراره آخر هفته بیاد پیشمون. خیلی دوست داره ما رو با هم ببینه. خیالت راحت، تا موقع برمیگردم. کیک پنیری رو امتحان کردی؟ الان امتحان میکنم. خب چطور بود؟ دوست نداشتی؟ بهترین کیک پنیری بود که تو عمرم خوردم. عالی بود. دک چرا منو میترسونی آخه؟ خب بگو خوبه.